سلام و وقت شما بخیر. به برنامه ما خوش آمدین. امیدوارم هر جایی که هستین سالم و تندرست و سلامت باشین. دوستان عزیز، ما امروز میخوایم که در رابطه به خانواده یا خاندان اسد صحبت بکنم. خاندانی که این روزها در تنگنای سیاسی بسیار قوی و شدید قرار گرفتند. بشار اسد رئیس جمهور فعلی سوریه و پسر حافظ اسد در آستانه سقوط قرار گرفته و حکومتش توسط بنیادگرایان دیگری تحت تهدید قرار دارد. اما حکومت بشار اسد از چه کسی به ارث رسیده و چگونه؟ جالب است بدانید که قبل از اینکه خاندان اسد به نام اسد مسما بشند، اینها در واقع قبیله یا خانواده به نام وحش یا الوحش مسما بودن و نامیده می شدن. اما چرا الوحش؟ به این خاطر که جد در واقع حافظ اسد کسی بود به نام سلیمان، که این سلیمان به این دلیل که هیکل بسیار بزرگی داشته و آدم تنومندی بوده، در بین مردم به نام الوحش یا وحشی یا فردی که دارای به اصطلاح بدنی غیر نرمال و مغایر با بدن آدم‌های عادی داشته. ولی این واقعیت نمیتونیم کتمان بکنیم که پدر بزرگ حافظ اسد از جمله افرادی بوده که شدیداً مورد حرمت و احترام مردم در سوریه و یا در محلی که زندگی میکردن قرار داشته. میدانین که در مناطق ما، یعنی در خاور میانه، پرداخت مالیه نه تنها از امروز که از گذشته ها هم یکی از معضلات بوده. زمانی که والی عثمانی میخواد که تعدادی از سربازان بفرسته برای جمع‌آوری مالیه به روستای القرداهه در حومه دمشق، جایی که پدر بزرگ یا جد حافظ اسد اونجا زندگی میکرده، اونا مانع میشن و این به محبوبیت در واقع جد حافظ اسد در بین مردم منطقه میافزاید. خب علاوه بر این که پدر حافظ اسد فرد بسیار تنومندی بوده مثل پدر خود، انسان بسیار دلیری بوده که در مقابل دشمنان می جنگیده و در جنگ ها همیشه انسان بسیار قوی بوده و می تونسته که پیروزی نصیب به او بشه. به همین خاطر مردم منطقه لقب وحش از او گرفتن و لقب جدیدی یا نام خانوادگی جدیدی به او دادن و این نام خانوادگی جدید چیزی نبود جز اسد. پدر حافظ اسد دوبار ازدواج میکنه و دارای 11 فرزند میباشه و در واقع یکی از فرزندان از او کسی هست که بعدها رئیس جمهور سوریه میشه، یعنی حافظ اسد. حافظ اسد بعد از این که تحصیلات ابتدایی و تحصیلات متوسطه و دانشگاه خود در دمشق به پایان میرسانه، با عنوان رئیس جمهور سوریه انتخاب میشه. اننی اريد الجولان بالكامل و اريد رهبری که دارای قدرت سیاسی بسیار زیادی در سطح خاور میانه هست و حتی مفهوم خاور میانه توسط حافظ اسد به میان میآید. اما پیش از اینکه او به عنوان رئیس جمهور انتخاب بشه، 1 سال به عنوان نخست وزیر کار کرد. همچنان در مناصب دیگر دولتی مانند وزارت دفاع او کشور هم ایفای وظیفه کرد. خب قبل از اینکه او رئیس جمهور سوریه بشه، میدونین که صدام حسین حزب بعث در عراق پایه‌گذاری میکنه و این حزب بعث نه تنها در عراق که شاخه های از او در کشورهای عربی هم موقعیت داشته. در کشور سوریه در واقع رهبری این حزب بعث سوسیالیستی را حافظ اسد بر عهده میگیره. حافظ اسد زمانی که ازدواج میکنه دارای 5 فرزند میباشه که 2 فرزند پسر او، یعنی فرزند بزرگ او باسل و فرزند کوچکتر او بشار که امروزه به نام بشار اسد همه ما او را میشناسیم. باسل اسد در واقع به عنوان جانشین واقعی و اصلی پدرش به شمار میرفته، اما او در سال 1996 طی یک حادثه و یا رویداد ترافیکی جان خود از دست میده. در او زمان بشار اسد در لندن درس پزشکی میخوان. میدونین که بشار اسد یک چشم پزشک هست. وقتی که او از مرگ برادرش باخبر میشه، دوباره به دمشق برمیگرده و در دمشق میمانه تا سال 2000 که حافظ اسد بر اثر مرگ طبیعی جان خود از دست میده، یعنی پدر باسل و پدر بشار اسد.
حالا بیایم به این سوال دوباره نگاهی بیاندازیم که واقعا چرا ریاست جمهوری با بشار الاسد به ارث رسید. بهتره که در واقع ما یک نگاهی به این عکس بیاندازیم. عکسی که شما میبینین در واقع دوران کودکی بشار اسد با خانوادهشان، یعنی با برادران و مادر و تنها خواهرشان نشان میده. ای که ما دو برادر یعنی اسد و باسل در اوایل همین برنامه نام بردیم، دلیلش ای است که برادران دیگر اسد هیچ وقت بین مردم آنقدر شناخته شده نبودند و البته دو برادر اسد قبل از رسیدن او به ریاست جمهوری در همون دوران جوانی و نوجوانی به دلایل و به عوامل مختلف در واقع جانهای خود از دست دادن و تنها ماهر اسد برادر کوچکتر بشار اسد زنده مانده که البته تا اکنون هم زنده است و فرماندهی گارد ریاست جمهوری سوریه را به عهده دارد. یکی از برادرانشان به اسم مجد اسد با اینکه مهندسی برق خوانده بود، بیماری روحی شدید داشت و در همون آوان جوانی جان خود را از دست داد. باسل اسد هم که گفتیم در سال 1996 بر اثر رویداد ترافیکی جان باخت. در این عکس که در اوایل دهه 70 گرفته شده، از چپ به راست بشار اسد رئیس جمهور سالهای اخیر سوریه رو میبینیم و به این خاطر استفاده میکنیم که تا لحظه ثبت این برنامه مخالفین سوری به دروازه های شهر دمشق پایتخت سوریه رسیدن و من نمیدانم که آیا لحظه که شما این برنامه رو میبینین دولت سوریه تحت زعامت بشار اسد پابرجا است یا خیر. خب در این عکس گفتم که بشار اسد میبینین، همچنین ماهر اسد تنها برادر زنده بشار اسد، اما کسی که گفتیم او در حال حاضر رئیس گارد ریاست جمهوری است. انیسه احمد مخلوف میبینین، همسر حافظ اسد و در واقع مادر بشار اسد. مجد حافظ الاسد برادر خرد یا برادر کوچکتر بشار اسد میبینین که در سال 2009 یعنی 9 سال بعد از مرگ حافظ اسد پدر این خانواده جان خود از دست داده بود. راستی یک نکته جالبه که باید بگم که بشار اسد قبل از خودش، یعنی قبل از اینکه خودش به دنیا آمده باشه، خواهری داشت به نام بشرا اسد که من پیشتر یک اشاره کوچک کردم که خب در اثر بیماری بشرا اسد وفات میکنه. اما نکته جالب این است که وقتی خواهر دیگری به دنیا میآید او را دوباره بشرا اسد نامگذاری میکنن. این بشرا اسد دومی هم در واقع قبل از بشار اسد به دنیا میآید، یعنی در واقع خواهر بزرگتر بشار اسد هست. بشرا اسد تنها خواهر زنده بشار اسد که همسر آصف شوکت بود که شما بشرا را در عکس میبینین و این هم تصویری از آصف شوکت هست. آصف شوکت همسر بشرا معاون رئیس ستاد ارتش سوریه و همچنین یک دوره هم رئیس اطلاعات نظامی بوده یا همون استخبارات یا امنیت ملی یا به گفته دوستان ما در ایران رئیس اطلاعات بوده که در اثر انفجار ساختمان امنیت ملی یا ساختمان اطلاعات دمشق جان خود از دست میده. خب از این عکس که بگذاریم، یک نکته بسیار جالبه که در رابطه به ریاست جمهوری بشار اسد وجود داره اینه که قانون ریاست جمهوری در سوریه به گونه‌ای بود که یعنی فردی که میخواست رئیس جمهور بشه باید 40 سال حداقل سن می داشت. سال 2000 بشار اسد 34 ساله بود. بلافاصله اونا قانون تغییر دادن و سن ریاست جمهوری را به 34 سالگی تقلیل دادن تا بتونه در واقع همخوانی داشته باشه با هدفی که زیر نظر داشتن و میخواستن که بشار اسد به عنوان رئیس جمهور موروثی تعیین بشه. خب یک نکته جالب دیگه، در همون سال 2000 یعنی سالی که حافظ اسد رئیس جمهور و پدر خانواده وفات میکنه،
و بشار اسد پسر در واقع به عنوان رئیس جمهور تعیین میشه، در همون سال بشار اسد ازدواج میکنه با دختری که در لندن با او آشنا شده بوده و این دختر اهل شهر هومس بوده، اصالتا سوری، ولی تابعیت بریتانیایی هم با خود داشته و این خانم اسماء الاخرس نام داشته یا نامش اسماء الاخرس هست که خب تا اکنون هم زندگی میکنه با بشار الاسد. خب هنوز چند سال بیشتر نگذشته بود از ریاست جمهوری یا زعامت بشار اسد، یعنی یک دهه بیشتر نگذشته بود که بحث بهار عربی در کشورهای عربی و خاورمیانه شکل گرفت. اعتراضات گسترده در بسیار از کشورها از جمله تونس، از جمله مصر و همچنین سوریه و لیبی شکل گرفت که معترضان خواهان اصلاحات در حکومتداری بودند و در سوریه در سال 2011 شروع شد، در سال 2012 به اوج خود رسید و همین در واقع اعتراضات به دلیل اینکه سرکوب شد تبدیل شد به یک جنگ داخلی. گروه های افراطی، گروه های بنیادگرا در داخل سوریه شکل گرفتن، حتی گروه های مشهوری مانند القاعده در اونجا عرض اندام کرد و همچنین گروه داعش که منشأش در عراق بود بالاخره تونست که در سوریه هم جنگ آغاز بکنه و این جنگ در واقع به یکی از جنگ‌های داخلی بسیار بسیار پرتلفات در تاریخ خاورمیانه تبدیل شد و سالها دوام کرد. بعد از سال 2015 آرامش نسبی به سوریه برگشت، اما این آرامش همیشه شکننده بوده تا سال 2024. در سال 2024 البته من باید قبلش بگم که در سال 2012 کمیته بین المللی صلیب سرخ اعلان کرد که سوریه در وضعیت جنگ داخلی قرار داره و تا او زمان 20,000 نفر گفت که در سوریه کشته شدن. در سال 2015 هم چند تا از اعضای خانواده اسد در لاذقیه در یک شرایط نامشخصی جان باختن و در 14 مارچ پسر عموی اسد و بنیانگذار اون گروه شبیحه کسی به نام محمد توفیق الاسد با 5 گلوله در واقع کشته شد و البته مشخص نشد که توسط چه کسی ترور شده. در این سالها حتی کشورهای مختلف هم در جنگ سوریه دخالت کردند. روسیه عملاً از سوریه حمایت کرد، ایران عملاً حمایت کرد و این حمایت باعث شد که یک مقدار بشار الاسد و همچنین نیروهایش و کشورش دوباره یک مقدار سر پا ایستاده بشن. در 3 سال اول درگیری آنگونه که به هر حال آماری که منتشر شده 140,000 نفر از گروه‌های مختلف از جمله دولت، غیر نظامیان، گروه‌های ضد دولتی کشته شدن. اقتصاد سوریه با فروپاشی روبرو شد. میلیون‌ها نفر مهاجر شدن در همه جای دنیا. اکنون ما مهاجرین اهل سوریه را سراغ داریم و تقریبا در کشورهای آسیایی، در کشورهای اروپایی، در استرالیا و همچنین در ایالات متحده آمریکا پراکنده شدند. تا لحظه ثبت این برنامه نیروهای مخالف سوری تا دروازه‌های دمشق پیشروی کردند و من میدانم که لحظه‌ای که شما این ویدیو را دارین تماشا میکنین وضعیت در سوریه چگونه است؟ آیا بشار اسد هنوز در سوریه حاکمیت میکنه و یا در واقع حکومت چندین دهه‌ای خاندان اسد از بین رفته؟